توی اساسینز کرید 1 هم دیده بودیم که عطار یه جورای خاص و مقاومتش در برابر قدرت سیب عدن خیلی بیشتر از آدم‌های عادیه. عطار خودش رو به سیب عدن میرسونه و اونو غیر فعال میکنه و همه چیز رو به حالت اول برمیگردونه. دوباره برمیگردیم به اتزیو و میبینیم که داره برای خواهرش نامه مینویسه و اتفاقاتی که افتاده رو براش تعریف میکنه. توی نامه اتزیو از سوفیا هم اسم میبره و میگه که نمیخوام اون رو وارد این جنگ و جدال بین اساسین‌ها و تمپلارها کنم. اتزیو توی بازار قسطنطنیه طارق رو گیر میندازه و مثل سایه دنبالش راه میفته تا ببینه چه خبره. بعد از یه مدت تعقیب و گریز میبینه که طارق داره با یه یارویی به اسم مانوئل پالایولوگوس پچ میکنه. مانوئل هم از اون گنده ها بوده که قبل از اینکه بیزانس بریزه به هم قرار بوده شاه بشه. طارق یه پولی به مانوئل میده و در عوضش کلید توپخونه شهر رو ازش میگیره. مانوئل با یه بار و بندیل گنده میره توی توپخونه. اتزیو میخواد بره تو ولی مگه میشه؟ اون دور و بر پر از نگهبانه. نگهبانا هم بیرون توپخونه بازار رو بستن و نمیذارن کسی نزدیک بشه. اتزیو و یوسف یه فکری میکنن. میرن بیرون توپخونه و مردم رو تحریک میکنن و مردم هم جمع میشن و شروع میکنن به اعتراض کردن. یهو افراد طارق با چماق میریزن سر مردم ولی اتزیو نمیذاره کسی کتک بخوره و دخل همشون رو میاره. مردم هم حمله میکنن و در توپخونه رو باز میکنن. اتزیو میره توی توپخونه و میبینه که مانوئل یه عالمه باروت و تفنگ و مهمات آورده. معلوم میشه که اینا میخوان علیه عثمانی ها شورش کنن و دوباره بیزانسی ها رو بیارن سر کار. اتزیو از توپخونه میزنه بیرون و میره پیش سوفیا. سوفیا میگه داره کم کم جای 2 کتاب دیگه رو هم پیدا میکنه. سوفیا جای یه کتاب دیگه رو هم پیدا کرده و آدرسش رو میده به اتزیو. اتزیو میره و کتاب رو پیدا میکنه. بعدش یهو سر از یه معبد قدیمی در میاره. میبینه که تمپلارها زودتر از اون رسیدن اونجا. اونا در اتاقی که کلید توشه رو پیدا کردن ولی نمیتونن بازش کنن. واسه همین میخوان با دینامیت در رو بتره کنن. تمپلارها که سوار قایقن اتزیو رو میبینن و اتزیو مجبور میشه که دنبالشون کنه. آخرش هم قایقشون رو منفجر میکنه و همشون رو میکشه. بعد میره توی اتاق و کلید سوم رو برمیداره. باز دوباره میریم سراغ خاطرات الطاهر. سال 1228 میلادیه و الطاهر 63 سالشه. الطاهر داره با ماریا حرف میزنه و میگه که تمپلارها دوباره آرشیو توی قبرس رو پس گرفتن چون عباس نامردی کرده و وقتی الطاهر به کمک نیاز داشته آدم نفرستاده. انگار الطاهر رفته بود قبرس تا جلوی تمپلارها رو بگیره ولی عباس به جای کمک شورش کرده و مسیاف رو گرفته زیر دست خودش. عباس سیف پسر کوچیک الطاهر و ماریا رو کشته و مالک همون رفیق یک دست الطاهر رو هم از بین برده. الطاهر میخواد بره عباس رو بکشه و انتقام بگیره ولی ماریا بهش میگه که باید مثل یه اساسین درست حسابی رفتار کنی، نه اینکه هر کاری که دلت خواست بکنی. ازش میخواد که بره با عباس حرف بزنه. الطاهر هم قبول میکنه و با هم میرن به سمت قلعه. این وسط جنگ با مغول‌ها هم بوده که دیگه خیلی واردش نمیشیم. فقط اینو بدونی که الطاهر یه پسر دیگه هم به اسم داریم داره که الطاهر توی یه نامه همه چی رو براش نوشته و داریم هم میاد به سمت مسیاف. الطاهر ماریا توی باغ پشت قلعه با عباس و دار و دستش روبرو میشن. عباس به الطاهر میگه که سیب عدن رو بده به من. الطاهر قبول نمیکنه. عباس هم دستور میده که بکشنشون. ماریا به الطاهر التماس میکنه که فرار کنه ولی الطاهر وای میسته و میگه که باید با عباس حرف بزنم. ماریا میخواد دوباره راضیش کنه که در برن ولی یکی از آدمای عباس ماریا رو میکشه. الطاهر هم قاطی میکنه و اونو با هیدن بلید میکشه. الطاهر شروع میکنه به فرار کردن از قلعه. یکم جلوتر داریم هم پیداش میشه. الطاهر همه چیز رو براش تعریف میکنه و حالا باید با اساسین هایی که طرف عباس هستن بجنگن و از مسیاف بزنن بیرون. دوباره برمیگردیم به اتزیو. اتزیو داره برای کلودیا نامه مینویسه و همه اتفاقات رو براش تعریف میکنه. توی نامه میگه که دیگه طاقت دوری از سوفیا رو نداره و بدجوری عاشقش شده. اتزیو میره پیش سلیمان و بهش میگه که طارق با مانوئل دستش توی کاسه بوده و میخواسته بهش تفنگ بفروشه و توپخونه رو هم بهش بده. سلیمان میگه طارق یه خائنه و باید کشته بشه. اتزیو هم قبول میکنه. اتزیو میره و یکی از سربازهای جاننسا رو میکشه و لباسش رو میپوشه و میره توی کمپ طارق. یه موقعیت خوب که گیر میاره طارق رو میکشه. طارق توی اون دنیا به اتزیو میگه که من خائن نبودم. داشتم برای مانوئل تله میذاشتم و میخواستم بکشمش. میگه همه تفنگ‌هایی که به مانوئل دادم الکی بودن و کار نمیکردن. طارق
یه نامه میده به اتزیو و میگه این نامه تو رو میرسونه به بیزانسی های کاپادوکیه. برو اونجا و کاری که من نتونستم بکنم و تموم کن. بعد هم اتزیو از کمپ طارق در میره و میره پیش سلیمان و همه چیز رو براش تعریف میکنه. سلیمان ناراحت میشه که چرا زود قضاوت کرده. قرار میشه یه کشتی برای اتزیو جور کنن که بره کاپادوکیه. همون موقع احمد میاد به سلیمان میگه طارق کشته شده و همه فکر میکنن من کشتمش. اتزیو میره پیش سوفیا میگه که دیگه چیزی نمونده تا جای آخرین کتاب رو هم پیدا کنه، ولی یه سری گل گیاه لازم داره. قرار میشه اتزیو بره گلها رو پیدا کنه و سوفیا هم جای کتاب رو پیدا کنه و توی پارک همدیگه رو ببینه. اتزیو میره گلها رو پیدا میکنه و میره سر قرار. میبینه سوفیا یه بساط پیکنیک ردیف کرده. بعدش اتزیو میره دنبال کتاب بعدی توی یه معبد. بعد از اینکه یه عالم معما حل میکنه کلید 4 رو هم پیدا میکنه. وقتی کلید رو بررسی میکنه دوباره میره توی خاطرات الطاهر. سال 1247 میلادیه. بیرون قلعه مسیاب چند تا از اساسینا جمع شدن و دارن پچ پچ میکنن که عباس شبها کابوس میبینه و اسم باباش رو صدا میزنه. بیشترشون فکر میکنن عباس دیوونه شده و داره مسیاب رو به باد میده. همون موقع الطاهر 82 ساله پیداش میشه و میشینه پیش جوونا. اونا الطاهر رو نمیشناسن. یکم که با هم صحبت میکنن متوجه میشن اون خودشه. الطاهر و همون چند نفر راه میافتن به سمت قلعه. توی راه یه سری اساسین ها الطاهر رو میبینن و بهشون ملحق میشن. البته یه سری ها میخوان باهاشون بجنگن که الطاهر بقیه دخلشون رو میارن. توی قلعه تعداد کسایی که طرف الطاهر هستن اونقدر زیاد میشه که دیگه کسی جرئت نمیکنه باهاش بجنگه. الطاهر راحت میرسه به عباس و باهاش روبرو میشه. عباس توی اون دنیا میگه به خاطر تهمت‌هایی که به خانواده‌ام زدی نمیبخشمت. الطاهر میگه من 10 سالم بود که بابات اومد جلوی چشم من به خاطر کاری که کرده بود عذرخواهی کرد و رگ خودش رو زد. الطاهر به عباس میگه پدرت ترسو نبود، شرافتمندانه مرد. عباس میگه امیدوارم یه دنیای دیگه‌ای باشه که بفهمم پدرم واقعاً چجوری مرد. تفنگی که دست الطاهر بود عین همون هیدنگان بود که داوینچی برای اتزیو ساخته بود. داوینچی از روی کدکس هایی که خود الطاهر نوشته بود تونسته بود هیدنگان رو بسازه. هم طرح هیدنگان، هم اون تیغه مخفی جدید که دیگه لازم نبود انگشت رو قطع کنی، همش کار الطاهر بوده که با کمک سیب عدن و چیزهایی که ازش یاد گرفته بود طراحیشون کرده بود. حالا اتزیو میخواد بره کاپادوکیا، ولی قبلش میره پیش یوسف و ازش میخواد تا وقتی برمیگرده مراقب سوفیا باشه. اتزیو قبل از اینکه بره به کشتی‌های مانوئل هم حمله میکنه و همه اون تفنگ‌ها و مهمات رو آتیش میزنه. بعدش با کشتی که پیری رئیس ناخدای اونه میره به کاپادوکیا. یه لحظه برمیگردیم سراغ دزموند. سابجکت 16 یه چیزایی میگه که خیلی مهم نیست، ولی بعدش میشنویم که شان از بقیه میپرسه که یعنی واقعا دزموند همون آدم برگزیده است. ویلیام میگه نمیدونم، ولی ژن‌هاش خاصه. از هر 10 میلیون نفر یکی مثل دزمونده، مثل الطاهر که اونم خاص بود و سیب عدن روش اثر نمی‌کرد. باز دوباره میریم تو خاطرات اتزیو. اتزیو توی نامه به کلودیا مینویسه که با دیدن سوفیا دوباره عاشق شده. همون حسی که بعد از مرگ کریستینا توی دلش مرده بود دوباره زنده شده، ولی میگه که نمیخوام سوفیا رو وارد این زندگی پر از دردسر خودم بکنم. میبینیم که اتزیو رسیده به کاپادوکیا، یه شهر عجیب و غریب توی ترکیه که مردم توی دل کوه توی غارها خونه ساختن. کم کم میفهمیم که کاپادوکیا شده پایگاه بیزانسی ها و تمپلارها و دارن اونجا نیرو تربیت میکنن. اتزیو اونجا دیلارا رو پیدا میکنه که جاسوس طارق بوده. دیلارا میگه بیزانسی ها چند هفته پیش همه مردم رو گرفتن و فقط من تونستم فرار کنم. اتزیو یه چرخی میزنه و میفهمه که دیلارا هم اسیر بیزانسی ها شده. رئیس بیزانسی ها هم یه یارویی به اسم شاهقلی. این شاهقلی شیعه است و چون عثمانی ها سنی هستن با بیزانسی ها متحد شده. جلوتر اتزیو میبینه که شاهقلی داره با مانوئل حرف میزنه. شاهقلی یه عالمه از زندانی ها رو زیر شکنجه کشته. اتزیو یه جوری دیلارا رو از زندان نجات میده. بعد هم با هم میرن میبینن که شاهقلی داره جلوی چشم همه مردم یکی از زندانی ها رو که رفیق دیلاراست شکنجه میده. اتزیو خودش رو به شاهقلی میرسونه و بعد از یه دعوای حسابی میکشتش. بعد اتزیو میره و یه عالمه از بارودهای بیزانسی ها رو منفجر میکنه و یه ترس و وحشتی
توی شهر را میندازه. بعد خودش از این شلوغی استفاده میکنه و میرسه به مانوئل. یکم با هم کلکل میکنن سر اینکه اساسینا حقن یا تمپلارها. بعدش اتزیو و مانوئل با هم میجنگن و اتزیو مانوئل رو میکشه. وقتی مانوئل میمیره میبینیم که اون کلیدی که تمپلارها پیدا کرده بودن دست مانوئل بوده. حالا اتزیو همه 5 تا کلید رو داره. همون موقع احمد با یه لشکر از سربازهای بیزانسی پیداش میشه. معلوم میشه که احمد رئیس کل تمپلارهای ترکیه است و مانوئل داشته برای اون کار میکرده. احمد به اتزیو میگه که من اومدم کلیدهای مسیاف رو پس بگیرم. اتزیو خودشو میزنه به اون راه و میگه مگه بیشتر از یه دونه کلید هم هست؟ احمد میگه اگه تو نمیدونی از کسی میپرسم که میدونه، سوفیا سارتو. بعد هم یه عالمه آدم میفرسته سراغ اتزیو. اتزیو با همشون میجنگه و بعدش فرار میکنه و هر جوری که هست خودش رو به کشتی پیری رئیس میرسونه. توی کشتی اتزیو به کلید 5 نگاه میکنه و دوباره میره توی خاطرات عطار. سال 1257 میلادیه و عطار 92 سالشه. عطار همه کودکس پیج ها رو میده به نیکولوپولو که اومده بوده مسیاف. نیکولو هم تشکر میکنه و میگه میخوام برم قسطنطنیه و بعدش برگردم ونیز و همه چیز رو برای مارکو تعریف کنم. همون موقع داریم میاد و به عطار میگه مغول‌ها دیگه دارن میرسن. عطار با سیب عدن یه راه فرار برای نیکولو باز میکنه. آخرش هم عطار اون 5 تا کلید رو میده به نیکولوپولو و میگه اینا رو یه جایی قایم کن که دست کسی نیفته. میگه اینا کلیدن ولی یه سری پیام هم دارن که خودم هم نمیدونم برای کیه. دوباره برمیگردیم به اتزیو. اتزیو توی کشتی داره برای کلودیا نامه مینویسه و همه چیز رو تعریف میکنه و میگه که به خاطر بی‌احتیاطی من سوفیا افتاده توی دردسر رو باید نجاتش بدم. وقتی میرسه به قسطنطنیه میفهمه که بعد از مرگ طارق احمد شده رئیس جاننثاران و جایزه گذاشته برای کسی که اتزیو رو لو بده. اتزیو یه راست میره خونه سوفیا. جنازه یوسف رو هم پیدا میکنه و میفهمه که یوسف داشته از سوفیا دفاع میکرده که کشته شده. اتزیو جنازه یوسف رو میبره پیش اساسین‌ها و ازشون میخواد که باهاش همراه بشن. همشون حمله میکنن به توپخونه و افراد احمد رو میکشن. اتزیو خودش رو به احمد میرسونه ولی احمد میگه اگه منو بکشی سوفیا رو هم میکشن. اتزیو هم این کار رو نمیکنه و قرار میشه که کلیدها رو بده به احمد و در عوض سوفیا رو آزاد کنه. احمد میره و سلیمان پیداش میشه و میگه میدونم عموم داره اشتباه میکنه ولی اگه میشه اونو نکش. اتزیو میره پیش اساسین‌ها. همه کلیدها رو برمی‌داره و توی مراسم خاکسپاری یوسف یکی از اساسین‌های ارشد رو رئیس اساسین‌های قسطنطنیه میکنه. بعدش هم با هم نقشه میکشن که بعد از معامله و نجات سوفیا به احمد حمله کنن و کلیدها رو پس بگیرن. اتزیو میره سر قرار و میفهمه که حمله توی مهمونی سلیمان هم کار احمد بوده. البته احمد میگه که نمیخواستم سلیمان رو بکشم، فقط میخواستم بگیرمش و بعدش یه جوری صحنه سازی کنم که انگار خودم نجاتش دادم تا همه بگن من قهرمانم. توی معامله میبینیم که احمد سوفیا رو نیاورده. سوفیا بالای برج اصلی شهره. احمد به اتزیو میگه و افرادت بگو برن عقب تا سوفیا زنده بمونه. اتزیو هم همین کارو میکنه و بعد شروع میکنه به بالا رفتن از برج. بالای برج میبینی که اون دختر سوفیا نیست. سوفیا رو دارن پایین برج دار میزنن. اتزیو با چتی که لئوناردو براش طراحی کرده میپره پایین و سوفیا رو نجات میده. بعد همونا سوار کالسکه میشن و میافتن دنبال احمد که داره با کلیدها فرار میکنه. توی راه سوفیا کالسکه رو میرونه و اتزیو هم با چتر نجات و تناب وصل شده به اون باید تمپلارها رو یکی یکی بکشه تا به احمد برسه. آخرش اتزیو و احمد با هم درگیر میشن و بعد اتزیو چتر نجاتش رو باز میکنه و با احمد فرود میاد. کلیدها هم جلوی اتزیو میفته و اونا رو برمیداره. یهو سلیم با یه عالمه سرباز پیداش میشه. سلیم به اتزیو میگه پسرم خیلی از تو تعریف کرده، اگه به خاطر اون نبود الان کشته بودمت. سلیم به اتزیو میگه که از عثمانی برو بیرون و دیگه هم برنگرد. اینجا سوفیا هم نمیذاره اتزیو به سلیم حمله کنه. همون موقع ربکا میگه مغز دزموند داره یه سیگنال های عجیبی میده. برمیگردیم سراغ دزموند و میبینیم توی بلک روم همه چیز داره خراب میشه. سابجکت 16 به دزموند میگه سیستم فهمیده تو ویروسی و میخواد پاکت کنه. کلی خودش رو فدا میکنه تا سیستم فکر کنه ویروس پاک شده و فعلا دزموند رو پاک نکنه تا بتونه خاطراتو کامل کنه. دزموند برمیگره به خاطرات اتزیو. اتزیو برای کلودیا مینویسه که من و سوفیا اومدیم عکا و میخوایم بریم مسیاف و کتابخونه بابام رو پیدا کنیم. بعد میبینیم که اتزیو و سوفیا رسیدن به مسیاف. انگار اتزیو همه چیز رو درباره اساسین‌ها
و تمپلارها برای سوفیا تعریف کرده. سوفیا از اتزیو میپرسه پشیمون نیستی که اساسین شدی؟ اتزیو میگه نه، ولی من خودم انتخاب نکردم. زندگی من رو انتخاب کرد. میگه دیگه وقتشه که برای خودم زندگی کنم. اتزیو و سوفیا میرسن به در کتابخونه. اتزیو کلیدها رو میذاره سر جاش و در باز میشه. سوفیا بیرون وامیسته و اتزیو میره تو. میبینه که توی کتابخونه هیچی نیست. فقط اسکلت عطار اونجاست که یه کلید دیگه دستشه. اتزیو به اون کلید نگاه میکنه و دوباره میره توی خاطرات عطار. همون سال 1257 میلادیه. چند روز بعد از حمله مغول‌ها عطار کتابخونه رو خالی کرده و یه سری از کتاب‌ها رو فرستاده برای نیکولوپولو. یه سری رو هم پسرش داریم قراره ببره اسکندریه. عطار به داریم میگه که همه اساسین‌ها رو جمع کنین و از مسیاف برید. میگه وقتی مغول‌ها دوباره برگردن قلعه باید خالی باشه. عطار به داریم میگه سیب عدن نباید بیفته دست مغول‌ها. همدیگه رو بغل میکنن و عطار میره توی کتابخونه و در رو پشت سرش میبنده. عطار سیب عدن رو توی یه جایی توی کتابخونه قایم میکنه و بعد میره روی صندلی میشینه و اینجا جوپیتر به صورت هولوگرامی با دزموند حرف میزنه. میگه ما دفعه قبل برای نجات دنیا کلی معبد ساختیم و توی هر معبد کلی اطلاعات جمع کردیم و همش رو فرستادیم به معبد بزرگ اصلی، همون گرند تمپل که توی نیویورکه. میگه ما هر کاری کردیم فایده نداشت. مینروا، جوپیتر و جونو دانشمندای اون زمان بودن و چون خودشون نتونستن دنیا رو نجات بدن یه پیام برای آینده فرستادن که شاید اونا بتونن یه کاری بکنن. این همون کاریه که دزموند باید بکنه قبل از اینکه طوفان خورشیدی دوباره بیاد دنیا رو نجات بده. همین موقع است که دزموند به هوش میاد و میگه میدونم کجاست. اون مختصاتی که توی برادرهود داوینچی و اتزیو پیدا کردن مکان همین گرند تمپله که جوپیتر ازش صحبت کرد. اینم از داستان این بازی. امیدوارم لذت کافی رو برده باشین. ممنون که همراه هم بودین.